با ادعای کارگران در شرکت عصر نور 160 نفر فعالیت داشتند و به سبب تأخیر در پرداخت معاش تاکنون 20 کس کار خود را قطع کردند. مدینه کنجایوا ساکن ناحیه شهر توز روز 29 دکبر در صحبت با رادیو آزادی گفت همسرش تیمور کنجایف در شرکت عصر نور کار میکند و بار آخر به حساب بانکش ماه ایون امسال پول گذاشته است. او گفت برای فهمیدن اصل مسئله به نام راهبریت نیروگاه راغون نامه نوشتند و در جواب این را گرفتند. معاش کارگران برای ماه ینور امسال پرره و ماه فوریه 50% پرداخت شده است. با دریافت مبلغ از طرف فرمایشگر مزد کاری تیمور کنجایف پرره پرداخت خواهد شد، گفته می شود در این نامه. کنجایف میگوید بعداً مسئولان شرکت تا ماه ایون نیمه از ماه معاش شوهرش را دادند، اما نیم سال باز به حساب بانکیش چیزی نگذاشته است. کارگر دیگر شرکت عصر نور محمد سعید کریموف گفت 6 ماه می شود به معاش فعالیت دارند. هر هفته میگویند که معاش را میدهند، اقلاً 30 یا 50% را روزها میگذرد ولی مزد کار را نمیدهند و سببش را هم نمیگویند. وی افزود مزد کاریش از 2000 سامانی بیشتر است و آنها 15 روز یک ماه را در نقب نیروگاه میگذرانند. او میگوید با وجود نگرفتن معاش به فعالیت ادامه میدهد تا از این کار هم نماند. طاهر رحیموف رئیس شرکت عصر نور پس از شنیدن سوالهای رادیو آزادی طریق تلفن گوشی را گذاشت و به زنگ‌ها دیگر پاسخ نداد. او پیشتر در نیروگاه سنگتوده یک کار میکرد و بعد از آغاز ساختمان نیروگاه راغون به اینجا آمد. بار اول نیست که کارگران شرکت مشغول کار در محل ساختمان نیروگاه راغون از نگرفتن معاش شکایت میکنند. در ماه ایون امسال گروهی از کارگران نیروگاه شکایت کرده بودند که معاش 5 ماهه خود را نگرفتند. بعد آن قاهر رسولزاده سروزیر تاجیکستان که همزمان مسئول ساختمان نیروگاه راغون در حکومت است در حضور کارگران وعده داد به زودی معاش می شود، ولی کارگران عصر نور میگویند از آن زمان 6 ماه گذشت ولی وضع به طور مثبت تغییر نکرد. طرح نیروگاه راغون در زمان شوروی تهیه و کارهای ساختمانی آن همان وقت آغاز یافته بود. به دلیل جنگ شهروندی، نداشتن پول و هم مخالفت کشورهای پایان آب آسیای مرکزی، تاجیکستان نتوانست آن را تکمیل کند و تنها سال 2016 به ساختمان اساسی آن شروع کرد.